با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه برنامه دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین و از این برنامه هم به اندازه کافی لذت ببرید. خب همینجوری که میبینید ما در مونیخ هستیم در نشست همکاری ملی به رهبری شاهزاده رضا پهلوی و با هاستینگ ایشون که در شهر مونیخ از امروز صبح برگزار شده. قبل از اون اشاره کنم که دیروز هم در مونیخ تظاهرات خیلی زیادی بود که از ایرانیان عزیز واقعا باید تشکر کرد که با این همه همت تونستن این همه دور هم جمع بشن در میدان مارین پالاس مونیخ و واقعا با شکوه بود. از همه برگزار کنندگانشون که از لیست بنده هم اونجا هستن تشکر میکنم. در نشست امروز که واقعا نکته عطفی در تاریخ ما هست، عزیزان خیلی زیادی از کشورهای مختلف دنیا شرکت کردند، از داخل ایران، از قاره آمریکا، آسیا، اروپا، از همه شهرها ایرانیان عزیز وطن پرست رو اینجا می‌دیدیم و نکته‌های زیادی در اینجا قابل بیانه که من نمیخوام به اونا بپردازم. لذا برای اینکه برنامه بهتر برای شما برگزار بشه و شما هم حسی از این جو اینجا رو داشته باشین، من یه سری از خلاصه از یه سری صحبت‌های عزیزانی که اینجا شده براتون پشت سر هم میذارم و امیدوارم که این حس و حال اینجا به شما هم انتقال پیدا بکنه. ولی به طور کلی اگه بخوام پیام این نشست اینجا رو بگم، واقعا همگرایی بود. همه از اتحاد حرف زدن، از ترکش، از کرد، از بلوچ، از بختیاری، از آسیب زده های انقلاب مهسا، از هر جایی که کسی اومد، هر سخنی که کرد هدفشون همگرایی بود. از هنرمندان عزیز داشتیم، از سلبریتی ها داشتیم، از افراد سیاسی داشتیم، فعالین سیاسی داشتیم، تا خود شاهزاده که سخنان خیلی گوهرباری فرمودن. و ما دوستان همونجوری که همه این عزیزان خواهید دید در ادامه میگن، ما تا با هم یکی نشیم نمیتونیم این رژیم رو سرنگون کنیم. هرچی زدن، کشتن، آتیش زدن، غارت کردن، دیگه بسه. و ما با یه همگرایی، اونم روی اصول خاصی، میتونیم حتما ایرانمون پس بگیریم. و همونجوری که دیدین در پشت عکس‌های مختلف هم شعار این نشست هست: ایران را پس میگیریم. و ما میتونیم، ما باید ایران رو پس بگیریم، نه برای خودمون، برای نسل‌های آینده. در حال صحبت زیاده و من نمیخوام در این برنامه زیاد صحبت بکنم. شما را دعوت میکنم به ادامه برنامه‌ها نگاه بکنید و خواهید دید که اون خلاصه کلام این نشست، پیام این نشست، اتحاد و همبستگی هست. به هر دلیلی که ما در هر شرایطی هستیم بایستی به خاطر ایران به همبستگی برسیم و اون موقع خواهیم دید که این رژیم چقدر ضعیف و کوچکه. خب حالا در اینجا میریم یه سری از این کلیپ‌های کوتاه را با هم میبینیم و برمیگردیم در خدمتتون هستم. همه چیز واقعیه امروز که خودمون که ایران میمیرم کنار شما عزیزان و ای خاک از سرچشمه هنر، دور از تو اندیشه بدان، آینده مانی تو جاودان. ای دشمن از تو سنگ خاره ای من آهنم، جان من فدای خاک پاک میهنم. مهرزشون شد پیشم، دور از تو نیست اندیشم. در راه تو کی ارزشی دارد این جان ما، آینده باز خاک ایران ما. همه ملت ایران و شرکت کنندگان در همکاری ملی برای نجات ایران درود می‌فرستم. یاد جاویدنامان ایران زمین را گرامی می‌دارم و با خانواده‌ها و مادران دادها
که در جمع شما نیز حضور دارند با تمام وجودم همدلی می کنم. هم میهنانم، شما بیش از 4 دهه است که رنج می کشید. حق شما آزادی، رفاه و سرفرازی است. جانفشانی و فداکاری شما برای رسیدن به آزادی و حقوق از دست رفته سزاوار قدردانی است و من پشتیبان شما و انقلاب ملی ایران هستم. برای همه شما که گرد هم آمده اید تا با همکاری ملی یاریگر نجات ایران باشید آرزوی پیروزی دارم و در باور به یگانگی و یک پارچگی ایران، آزادی و حقوق شهروندی برای همه ایرانیان با شما همراه هستم. ایمان دارم که با اراده و همبستگی ملی بزرگی و شکوه به سرزمین باستانی ما باز خواهد گشت و نور ایران بر تاریکی اهریمن پیروز خواهد شد. پاینده ایران. درود بر هم میهنان مینوسرشتم. یک خواهرم، یک شاهد زنده، زخمی از تبعید اما وفادار به ریشه‌ام. برادرم، فرزند جسور خاک خسته‌ام، محمود مهرابی، پشت میله هاست به جرم گفتن حقیقت که وجدانش اجازه نداد ناگفته بماند. و من در غربتی که تن را آزاد کرده اما دل و قلبم را نمیتوانم سکوت کنم. نه برای خودم، نه برای او، نه برای تمامی مادران سرزمینم که داغدار زیباترین فرزندان این سرزمین هستند. من نه فقط شاهد سقوط ایران که ویرانیش را در عمق جانم حس کردم، با چشم خود دیدم که چطور فقر، اعدام، تحقیر و نفرت جای علم، امید، زندگی و آینده را گرفت. دیدم چگونه نسل‌هایی با شعار انقلاب ایران را به تاریکی فرو بردند و امروز حتی از شرمندگی بوی نبردند. و امروز ما نسلی که با زخم بزرگ شده، با حقیقت قد کشیده سکوت نمی‌کنیم. به نام ایران، با درود. من امروز از دل کردستان سخن میگویم، از سنندج، شهر فرهنگ، موسیقی و همزیستی اقوام و ادیان اهل سنت گرفته تا ارامنه یهودیان و آشوریان. شهری که با تمام سختی‌ها قلبی پر از عشق به ایران دارد. مردم کرد مردمی ریشه‌دار، نجیب و صبورند، اما باید حقیقت را گفت. کردها سالهاست که توسط جمهوری اسلامی مورد ظلم و تبعیض قرار گرفته‌اند. به ویژه به دلیل باور دینی اهل سنت در حاشیه قرار داده شده‌اند و استان کردستان همچنان جزو مناطق کم برخوردار ایران است. با این حال ما کردها همیشه برای ایران ایستاده ایم من به عنوان یک ایرانی کرد و یک ورزشکار با افتخار پرچم شیر و خورشید را برافراشته نگه می‌دارم. ما به تمامیت ارضی ایران باور داریم و خواهان ایرانی آزاد، آباد ایرانی آزاد، آباد و یکپارچه هستیم. ایرانی که در آن دین از حکومت جدا باشد، عدالت برای همه برقرار باشد و اقوام و مذاهب گوناگون با برابری زندگی کنند.
در این مسیر ما از رهبری ملی شهریار ایران شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنیم، چون ایشان صدای وحدت، امید و بازگشت کرامت انسانی به ملت ایران است. شاهزاده نه برای قدرت بلکه برای آینده‌ای روشن و آزاد مردم را به هم نزدیک می‌کند. ایشان رهبری است به جای تفرقه از اتحاد سخن می‌گوید. ما نمی‌گذاریم کسی میان ما دیوار بکشد. کرد، آذری، بلوچ، عرب، فارس، گیلک، ترکمن، مازنی، لک همه با هم یک ملت واحدیم، ملت یکپارچه ایران. امروز بیش از هر زمان دیگری ایران به همبستگی نیاز دارد و ما در کنار شاهزاده رضا پهلوی برای نجات میهن، برای آزادی، برای فردایی بهتر قدرتمند ایستاده ایم. نور بر تاریکی پیروز است. پاینده ایران و ایرانی جاوید شاه. A video message from the political prisoners in Tehran. به نام قلب تبندی کیکی مادر از ایران سامان رضایی هستم، زندانی تهران بزرگ. از نشست همکاری به میهمانی شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنم. پاینده ایران. آیان باستانی هستم، از نشست همکاری ملی به میزبانی شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنم. سامان عاطف، از نشست همکاری به میزبانی شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنم. شاهزاده دختر برادری هستم، از نشست همکاری به میزبانی شاهزاده رضا پهلوی اعلام حمایت می‌کنم. این تماس از زندان تهران و تماس گیرنده زندانی میباشد. زمان اسماعیل هستم، از نشست همکاری ملی به میزبانی شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنم. با درود سلام، من ایران‌نواز بهنام عربی از نشست همکاری ملی به میزبانی شاهزاده رضا پهلوی پشتیبانی می‌کنم. از نشست همکاری ملی به میزبانی شاهزاده رضا پهلوی حمایت می‌کنم. خب همونجوری که برنامه مختلفی رو دیدیم بینندگان عزیز، ما بایستی با همدیگه بتونیم این ایران رو پس بگیریم، چرا که این رژیم هر چقدر بزنه، بکشه، شکنجه بکنه، ولی میبینیم که هموطنان دیگه‌ای که از فامیل‌های این شکنجه شده ها و زندانی‌ها و اعدام شده ها هستن میان بیرون و با فریاد میگن مرگ بر این رژیم. و دیدیم دیروز در تظاهرات مونیخ خواهر ابوالفضل عادل‌زاده، اون نوجوان عزیزی که اتفاقا از همشهریای بنده هم هست، با افتخار فریاد زد و گفت دادخواهی خون این جانباختگان را خواهیم کرد. پس تنها راه ما برای رسیدن به آزادی و آزاد کردن ایران زمین همبستگی است. همونجوری که باز اشاره میکنم در تمام سخنرانی‌های کنفرانس امروز دیدیم، حرف از اتحاد بود، حرف از اینکه از خودگذشتگی داشته باشیم، به منش‌ها و خودبزرگبینی اهمیتی ندیم، در حال حاضر تفرقه ها رو کنار بگذاریم تا اون همبستگی ایجاد بشه. و اون همبستگی وقتی ایجاد میشه که ما به ایران و ایرانی فکر بکنیم. تا کی بایستی تو سر خور باشیم، تا کی بایستی بزنن تو سر ما، آب نداشته، برق نداشته باشیم، نون ندارن هموطنان ما. ولی وقتی که صداها جمع بشه، وقتی که مثل همین کنفرانس از شرق تا غرب ایران، از آذربایجان تا خراسان در این کنفرانس جمع شدن، از شیراز و تهران و اصفهان، همه یک صدا گفتن ما ایران رو پس میگیریم. بریم با هم دیگه به یه سری از سخنرانی دیگه گوش بکنیم، برمیگردیم در خدمتتون هستم. خانم‌ها، آقایان، شاهزاده ارجمند، درود بر شماها. نزدیک به نیم قرن از عمر ننگین جمهوری اسلامی گذشته
و هنوز جنبش‌های آزادی خواهانه به پیروزی نهایی دست نیافتند. چرا؟ پاسخ نه در سرکوب رژیم بلکه در ساختار و رویکرد مخالفان باید جستجو کرد. یکی از اصلی ترین دلایل ماندگاری آخوندها نبود باور مشترک در بین مخالفین بوده. انقلاب‌ها پیوسته به ایدئولوژی نیاز دارند. هیچ انقلابی بدون باور مشترک به پیروزی نمی‌رسد. ایدئولوژی ملت ایران برای پیروزی ملی‌گرایی است. ملی‌گرایی. امروز در این لحظه تاریخی ما شاهد بیداری جهانی در برابر یک حقیقت تلخ ولی انکارناپذیر هستیم. پس از نزدیک به نیم قرن دوری و فریب، جهان آزاد بالاخره فریاد آزادی خواهی مردم شجاع ایران را شنید. فریادی برای رد و طرد کلیت نظام ورشکسته، فاسد، ظالم و بی‌کفایت جمهوری اسلامی. پاسخ به این ندای ملی از سوی معتمدترین، محبوبترین و مطلوبترین شخصیت سیاسی ایرانیان در داخل و خارج کشور، شاهزاده رضا پهلوی، نه یک انتخاب بلکه یک رسالت بود. ایشان با برافراشتن پرچم شیر و خورشید، نماد هویت مشترک ما، مسئولیت رهبری قیام ملی را پذیرفتند تا ما را در مسیر حاکمیت ملی از راه انتخابات آزاد در جامعه‌ای آگاه راهنمون شود. اگر خواهان همکاری ملی هستیم، باید برخی تابوهای ذهنی و سیاسی را بشکنیم. نخست باید باور کنیم که هیچ گروه یا گفتمانی به تنهایی نمیتواند کشور را نجات بدهد. دوم، باید از تقابل میان داخل و خارج قبول کنیم ما یک ملتیم، نه خارج نشین و داخل نشین، بلکه زنجیره پیوسته از ایرانیان به آزادی وطن را می‌طلبند. همینجوری که دیدیم در این کلیپ ها و مطالب مختلفی که بیان شد، واقعا آدم لذت میبره که ایرانیان وطن پرست در این شرایط خاص تاریخی اینجوری روی یک هدف، اونم ملی‌گرایی، وطن پرستی و برای ایران دور هم جمع شدن. حدود 300-400 نفر از همه گروه ها اینجا بودن. خیلی مطالب زیاد و خوبی بیان شد. به قول یک از دوستان، این خانه اول این حرکت هست که امیدواریم در آینده به آزادی ایران منتهی بشه. در پایان میخوایم بریم یک قطعه خیلی زیبایی که از آقای بابک امینی اینجا اجرا شد به طور زنده با هم بشنویم و با این آهنگ زیبا که اون هم باز از اتحاد و همبستگی حرف میزنه. مهم ایران با هیچ حرف بیجاست، مهم آینده اون خاک زیباست، میونه مدعی های رهایی، مهم رفتار نه گفتار واهی، میونه مدعی های رهایی، مهم رفتار نه گفتار واهی. تو این بازار داغ مهر میهم نمیشه حرف هر کس باور من،
که غرق نوره، مهم میهن پرستی با غروره، مهم اون پرچمه که غرق نوره. مهم ایران باقیش حرف بیجاست، مهم آینده اون خاک زیباست. سپاس فراوان. قبل از اینکه صحبتم رو آغاز بکنم همیهنان عزیز، دلیلی که من 45 سال هست این کار رو آغاز کردم تنها با یک هدف بود: بازگشت به حاکمیت مردم و حق تعیین سرنوشت ملت ایران برای یک دموکراسی آینده از طریق انتخابات آزاد و صندوق رای. و در اینجا میخوام باز تأکید بکنم که علیرغم و با مایه افتخار برای من هست که این همه نسبت به من احساسات دارید و اطمینان و باور، اما بدانید که برای من بهترین لقب ممکن همون لقب پدری است که به من داده اید. و برای پدر بودن نیازی به هیچ مقامی ندارم. و بنابراین بگذارید تا قبل از این که، چون الان صندوق رأی نداریم که بخوایم انتخابات برگزار بکنیم، دموکراسی خواهان ایران چه جمهوری خواه چه پادشاهی خواه وظیفه دارن که قبل از هر چیز فضای آزادی و انتخابات آزاد رو که اکنون نداریم در ایران به وجود بیاریم. بنابراین حق رأی همگان محفوظ در زمان خودش. اول کشور رو آزاد خواهیم کرد، اون صندوق رو برقرار خواهیم کرد و آنگاه اجازه خواهیم داد که ملت ایران به مفهوم اخص کلمه سرنوشت آینده خودشون رو به دست خودشون انتخاب بکنن. با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار.